سلام، امیدوارم حالتون عالی باشه. میخوایم وارد پاکسازی چاکراها بشیم و خیلی حس خوبی داره بچه ها کار کردن روی چاکراها و حالا ایشالا متوجه میشید که چقدر از درون تغییر میکنید، چقدر زندگی به مرور واقعا با سرعت بیشتری عوض میشه و خیلی خیلی حس خوبی دارم که میخوایم شروع کنیم در واقع این پاکسازی ها رو انجام بدید. و یادم اون اوایل که خودم روی چاکرای ریشه کار میکردم، خصوصا این مولادهارای عزیز و قرمز رنگ، واقعا خیلی تاثیرات عمیقی تو روحیه شما داره و برعکس این که میگفتم مثلا چاکراهای دیگه مربوط میشد به نمیدونم مسائل احساسی و اینا، ولی واقعا من از چاکرای ریشه خیلی اون حس و آرامش بیشتری گرفتم و واقعا اثرش تو این زمینه برای من یکی که فوق العاده بود. متاسفانه هر روز از این ور اون ور اخبارای نگران کننده و اون استرس ها و هیجانات بالا میاد و همه اینا چیکار میکنه؟ مستقیم و غیر مستقیم چاکرای ریشه شما رو درگیر میکنه و متاسفانه آلوده میکنه و این بسیار مهمه. و به نظر من چاکرای ریشه، حالا صحبت میکنیم، من بهتون میگم حالا در موردش این یه مقدمه است برای بوکسسی که در خدمتتون عرض میکنم. واقعا نیازه که ما ایرانی ها همیشه روی چاکرای ریشمون کار کنیم، متاسفانه به خاطر شرایطی که هست و اصلا نمیخوام واردش بشم. و همونطور که میدونید چاکرای ریشه مبحث آرامش هست، مبحث ثبات هست، مبحث اعتماد به نفس هست و مبحث استقرار و دوام آرامش و ثبات در زندگی هست و این بسیار بسیار به شما کمک میکنه. چقدر توی مسائل مالی اثر گذاره انرژی این چاکرا از بود حتی قانون جذبی و نمیتونم بگم، واقعا خیلی خیلی گسترده است خواص چاکراها، ولی در همین حد واسه فقط یه مقدمه بهتون بگم که بسیار بسیار لازمه برای ما که چاکرای ریشه رو انشالله شروع کنیم، پاکسازیش بکنیم، همیشه مد نظرش داشته باشیم و روش خیلی راحت هم بهتون میگم بچه‌ها در مورد پاکسازی و اصلا کلا نگران نباشین، خیلی راحت و آسون پیش میریم با هم دیگه و مشکلی انشالله بعد پیش نخواهید خورد. و این مقدمه رو از من داشته باشید که بدونید که چاکرای ریشه واقعا خیلی نیاز دارید و 99.9% افراد چاکرای ریشهشون شدیداً مشکل داره، یعنی فکر میکنن که در واقع شاید مثلا اونایی که حتی فکر میکنن چاکراشون هم کار کردن هم بازم مطمئن باشن که چاکرای ریشه خیلی خیلی جا داره. حالا کسایی که مقدار به چشمشون بازتر هست متوجه میشن که خیلی خیلی جا داره هنوز این چاکرا کار کردن و واقعا کار بهتون بگم 1 سال و 2 سال نیست، بیشتر حتی، که این چاکرا هنوز در واقع با اون تعادل لازمه میبینید شما نرسیده و خیلی عجیبه. و امیدوارم که حالا مطالبی که ارائه میشه استفاده بکنید، مد نظر قرارش بدید و روشش هم که خدمتتون عرض خواهم کرد. بریم که با هم توضیحات رو بشنویم. ممنون که حمایت میکنید و انرژی میدید، یادتون نره. در کنار شما هستم. بریم سراغ مباحث. خب بریم سراغ معرفی این چاکرا. این چاکرا اسمش مولادهارا چاکرا هستش و مولاد معنی ریشه یا پایه رو میده و آدهارا هم معنی پشتیبانی یا نگهدارنده میده. و این چاکرا ببینید بچه ها مرکز انرژی پایه‌ای بدنه و ریشه همه انرژی های ما از چاکرای ریشه است. یعنی حتی اون انرژی که توی چاکرای چشم سوم جریان پیدا میکنه یا تو چاکراهای دیگه از انرژی مولادهارا در واقع ریشه میگیره. یعنی اول انرژی وارد مولادهارا میشه و از اونجا پخش میشه. و ببینید چقدر مهمه که کسایی که میخوان پاکسازی بکنن اول برن سراغ چاکرای ریشه. و من اصلا واقعا تعجب میکنم کسایی که میگن که خب مثلا شما از هر چاکرایی که دوست داشتی میتونی پاکسازی بکنی. یه چیز واقعا عجیب غریبیه. چرا؟ به خاطر اینکه ما مرکز انرژیمون در واقع از مولادهارا سرچشمه میگیره و بسیار بسیار مهمه. البته خب اکثریت میگن همین از چاکرای ریشه، یعنی از 1 2 3 4 شروع کنید برید بالا و واقعا هم درستش هم همینه و دلیلی هم که درسته هم خدمتتون عرض کردم.
ببینید جایگاه چاکرای ریشه بین مقعد و اندام تناسلیتون هستش. حالا چه خانم ها باشن چه آقایون، یه ناحیه نرمی هستش در واقع ما بین اونها یه مقدار داخل چاکرای ریشه مرکزش قرار داره بچه ها. نه اینکه فقط چاکرای ریشه اونجا باشه، منظورم در مورد مرکزش، یعنی مرکز انرژیش از کجا داره نشأت میگیره. رنگ این چاکرا هم قرمزه که نماد انرژی، نماد قدرت، نماد حیات و پایداری هستش. عنصر چاکرای ریشه زمینه. ببینید کسی که میخواد روی چاکراهاش کار بکنه باید 5 تا عنصر رو خوب بشناسه. 5 تا عنصر رو چیا هستن؟ یکی زمینه، یکی آبه، یکی آتیشه، یکی هواه، یکی هم اتمسفر یا فضا بهش میگن. و اینا چی هن؟ نماد جنبه های مختلف زندگی و انرژی های درون بدن ما هستن این عنصرها. و فکر نکن که مثلا منظورم اینه که آب و خاک و آتش و هوا، و منظور در واقع اون داستان عنصرهای خلقت با عنصرهایی که در واقع توی بدن ما هست یه مقداری متفاوته. البته اینا هم خوب از همونا گرفته شده ولی منظورش کمی متفاوته. اونا عناصر خلقت بودن ولی اینجا ما جنبه‌های مختلف زندگی و انرژی‌های درون بدنمون رو داریم باشون معرفی میکنیم و جنبه‌های فیزیکیمون، جنبه‌های احساسی و روحانیمون با اینها در واقع شناخته میشه و از اینها تاثیر میپذیره. و وقتی که من میگم مثلا عنصر چاکرای ریشه زمینه، خب شما باید بررسی بکنی ببینی که واقعا این عنصر چه ویژگی هایی داره، مثل ثبات و امنیت، مثل حس بقا، مثل ارتباط با طبیعت، حس اعتماد. اینا مال ویژگی های عنصر زمینه که ما میبینیم که توی چاکرای ریشه هم خیلی قوی داره تبلور میکنه و این مسئله بسیار مهمیه. اما وظایف و ویژگی های چاکرای ریشه چیه؟ اولیش بحث امنیت و بقا هستش. خب یعنی چی؟ یعنی این چاکرا خب چجوری این امنیت و بقا برای من مثلا به من در این زمینه کمک میکنه؟ ببینید این مسئله که واقعا 90% اساتید هم نمیدونن خب چجوری این کار رو انجام میده این چاکرا. ببینید این چاکرا انرژی خاصی داره که این انرژی وقتی که جریان پیدا میکنه، وقتی که چاکرای شما پاکسازی میشه، این انرژی با دنیای مادی اتصالات میزنه. خب و اون اتصالات که وقتی برقرار میشه، این انرژی که در شما در واقع گردشش بالاتر میره، سطحش بالاتر میره، حس و احساساتی رو ناخودآگاه تولید میکنه این انرژی که باعث ایجاد حس امنیت و بقا در شما میشه. متوجه شدید؟ یعنی پشت زمینه یه سری اتفاقات میفته که شما در نهایت به این حس میرسید. اینجوری نیست که در واقع خیلی از دوستان میگن اصلا همچین اصلا این شکلی نیست واقعیت. در واقع نتیجه اون پاکسازی برقرار شدن یک سری اتصالات مادی با دنیای فیزیکی و حتی یک سری اتصالات حتی ماورایی. خب اینها باعث میشه که انرژی که به گردش در میاد به ما حس امنیت بده. مثلا من وقتی میگم وظیفش حس امنیت و بقاه، منظورم اینه که نتیجه پاکسازی این انرژی در واقع غیر مستقیم برای شما اون حس رو داره به وجود میاره و به این ترتیبه. خواص دیگه ای که داره ارتباط با زمینه که خب خدمتون عرض کردم، باعث میشه حس کنیم به زمین، به دنیای مادی، به اطرافمون متصل هستیم. و واقعا هم دوستان این در واقع حسای خیالی نیست، یعنی یک سری در واقع اتصالاتی برقرار میشه. حالا من جاش نیست اینجا بهتون توضیح بدم که قضیه‌ای پشت پرده و از لحاظ علمی به چه شکل هست، ولی همینقدر بدونید خیلی خوبه. مورد دیگه تعادل جسمی و ذهنی هستش. چاکرای ریشه سالم باعث تعادل فعالیت‌های جسمی ما میشه. یعنی اینکه یه سری افرادی هستن که یا خیلی بیش از حد فعال بدنی هستن، یه سری خیلی خیلی حالتهای کرختی بدنی دارن. خب اینها نشون میده که چاکرای ریشه مورد داره و یه چاکرای ریشه سالم این تعادل رو کمک میکنه که برقرار بشه. و بیشتر اون تو زمینه جسمی البته دوستان، و احساسی هم حالا بهتون میگم قضیه چیه بعدم که چجوری اون رو از اون بابت هم کمک میکنه.
انرژی پایه‌ای دوستان دیگه، انرژی اولیه ما برای حیاتمونه، برای حرکتمونه، برای بودنمونه و خداوند به این شکل در واقع این عالمی که بهتون گفتم عالم انرژی هاست به این شکل داره در ما جاری میشه و ما میتونیم از خواصش بهره مند بشیم. خب اگر که به من بگید که خب آقا رضا نشونه های انسداد یا عدم تعادل این چاکرای ریشه چی هستش، من اولین موردی که بهش اشاره میکنم بحث ترس و اضطراب و نگرانی های درونی هستش دوستان. این موقع از شما استرس های درونی داری، دیگران متوجه نیستن، حتی نزدیکترین افرادت هم نمیدونن، فقط خودت میدونی. خب یه سری ترس و اضطراب هایی داری، یه سری بی‌اعتمادی ها و ناامیدی هایی داری که اینا در درون خودته و اون لایه های شخصیتی خودته. من با اونا کار دارم. اونجاها وقتی مشکل داره بدون که چاکرای ریشت مورد داره، بی تعارف اصلا با خودت دوستان توی پاکسازی چاکراها، توی مسائل ماورایی واقعا باید با خودت صادق باشی. اصلا با خودت نباید تعارف کنی، نمیدونم ادا در بیاری، با کلاس بازی در بیاری، نمیدونم خودتو خوبتر از اون چیزی که هستی بخوای جلوه بدی، واسه خودت و دیگران بخوای فیلم بازی کنی. واقعا اینا رو بذار کنار. اگه میخوای واقعا رشد کنی، اگر میخوای که واقعا پیشرفت کنی از لحاظ درونی و تمام ابعاد زندگیت بهتر بشه، جسمت، ذهنت، روحت، همه اینا، همه اولیش به نظر من احساس ترس و اضطراب و ناامیدیه و یه مقداری هم بی‌اعتمادی. حالا بی‌اعتمادی رو خیلی نمیتونم بگم، ولی واقعا ترس و اضطراب و ناامیدی شدیداً مشکل داره چاکرای ریشت اگر این حالات رو داری. از بابت جسمی مهمترین نشونش کمردرد به نظر من، یعنی خصوصا کسایی که انتهای کمرشون درد میکنه اینا بدون شک چاکرای ریششون مشکل داره و متعادل نیست. متاسفانه خب اکثرا هم تو سنین بالا اینجوری میشن و ما تا بیایم متوجه کنیم که اصلا چاکرا چیه، داستان چیه، پاکسازی چیه، که اصلا بندگان خدا هیچ وقت درست درک نمیکنن و درست هم براش وقت نمیذارن و بیهوده و الکین درد رو میکشن و فکر میکنن که واقعا باید به همین شکل باشه. آره، مشکلات پا، مشکلات زانو، مشکلات مفاصل پا، اینا همه مربوط میشه به چاکرای ریشه. یکی از مشکلات عمده دیگه مشکلات روده‌ای هستش، یبوست و مشکلات یه مقدار مشکلات معده، اینها مربوط میشه به چاکرای ریشه. افرادی که استرس و اضطراب بالایی دارن از لحاظ احساسی معمولا میبینید یبوست هم دارن و کسایی که استرس و اضطراب دارن معمولا کمردرد هم دارن. ببینید چقدر اینا با هم مرتبطن. چرا؟ چون از یه جا دارن میخورن، از یه جا داره انرژیش تامین میشه و اون انرژی که نامتعادل میشه کم کم میبینیم نشونهای مشابهش هم میاد. و دوستان شما وقتی چاکراها رو بشناسید اصلا دقیقاً خودتون متوجه میشید که چتونه و الان از کجا دارید ضربه میخورید و کجا رو باید به تعادل برسونید و کجا رو باید در خودتون شفا بدید، کدوم چاکرا رو که به اون آرامش، به اون سلامتی برسید. و واقعا خدا رو شکر میکنید از این علم فوق‌العاده‌ای که به دست آوردید. از لحاظ ذهنی هم که خب بی‌ثباتی توی تصمیم گیری، پراکندگی های ذهنی، اینا همه نشونه های انسداد چاکرای ریشه هستش و مطمئنم که تو خیلی از شما این هست که باید در واقع بهش برسید. دوستان باید به دادش واقعا برسید، به داد خودتون برسید و به داد زندگیتون برسید. اما سنگ هایی که مرتبط با این چاکرا میشن خدمتتون عرض بکنم، عقیق قرمز، جاسپر قرمز، گارنت، هماتیت، اینها رو میتونی وقتی که مدیتیشنش رو انجام میدی یا داری برای پاکسازیش اقدام میکنی اینا رو به عنوان زیورالات استفاده بکنی یا توی دستت بگیری، توی مشتت بگیری. که حالا من باید جداگانه بهت بگم که حالا البته باید اون سنگ رو پاکسازی هم بکنی. اینجوری نیست که هر سنگی اومد دستت همجوری بگیری از فردا دستت و موقع مدیتیشنت یا موقع پاکسازی چاکرات دستت باشه، نه. اما این سنگایی که مرتبط با این چاکرا هستن اینا هستن و خب عقیق قرمزش خب از همش بقیه‌اش راحت‌تر گیر میاد دیگه. جاسپر قرمز حالا من تو بازار یه بار زمانی دنبالش میگشتم واقعا اصلا نیست و همون عقیق قرمز خیلی خوبه برای همین چاکرای ریشه و کافی هم هست. روغنای طبیعی که برای چاکرای ریشه میتونی استفاده بکنی، یعنی این روغنا همون بخاطر اون بو، اون طعم، اون انرژی که دارن. ببین دوستان روغنها هم انرژی دارن و خیلی موقعش یه سری از روغنها، حالا شما نمیدونید، یه سری روغنها اصلا پاکسازی میشه
در واقع چاکرای شما. با یه سری از روغنا اصلا یه سری موجودات از شما دور میشن، یا یه سری روغنا هستن که در واقع بیماری ها رو درمان میکنن. روغنای معطری که برای چاکرای ریشه استفاده میشه، روغن چوب صندل، روغن نعنا و روغن سرو، میتونم بهتون بگم که حالا بتونید هم خواستین پیداش بکنید. اما چاکرای ریشه توی زندگی روزمرهمون کجا میتونیم بیشتر حسش بکنیم؟ گفتم اگه مشکلات جسمی باشه که گفتم بهت، توی مسائل مالی میتونیم در واقع احساسش بکنیم. امنیت شغلی، امنیت خانوادگی، امنیت مالی، امنیت عاطفی، ثبات عاطفی و احساسی، خصوصا کسایی که ثبات عاطفی و احساسی ندارن، اونها خب قطعا چاکرای ریشهشون مورد داره دیگه، باید برای پاکسازیش اقدام بکنن. نمادش هم که گل لوتوس 4 برگ میشه که براتون الان میذارمش. حالا کسایی که چشمشون بازه وقتی که روی سری چاکرا کار میکنن، ممکنه که اون نمادش روی لحظه براشون بهشون نشون بدن که نشون دهنده خیلی خوبی، یعنی داره اون چاکرا پاکسازی میشه یا قدرت گرفته یا خوب پاکسازی شده، یه همچین چیزایی رو ممکنه ببینن و براتون نمادها که ببینید متوجه میشید که اون تصویری که نشونتون دادن منظورشون چی هست. خصوصا سر نماز یه همچین اتفاقاتی ممکنه براتون بیفته و ببینید که مثلا این نیلوفر 4 برگ ببینید یا نماد چاکراهای دیگر رو ببینید، پیش میاد براتون، میفهمید که وضعیت در واقع به چه شکل است. اما راههای طبیعی و عادی که برای پاکسازی چاکرای ریشه هست، حالا فعلا نمیرم روی مباحث قوی ترش. ببینید مثلا ورزش، کسایی که ورزش میکنن، پیاده روی، دویدن، یوگا، اینجور کارا کمک میکنه به چاکرای ریشه. یه سری هم ورزش‌های مخصوص یوگا هست برای چاکرای ریشه که واقعا چون من خودم انجامشون نمیدادم، ولی خب خوبه بچه اگر انجام بدید. تو اینترنت هم هست، اگر بزنید میبینید ورزش‌های مخصوصش هست، ولی من خودم انجام نمیدادم. و پیاده روی، دویدن، اینا کمک میکنه دیگه، خصوصا ورزش‌هایی که مربوط به پا بشه، تکواندو، اینا خیلی کمک میکنه برای چاکرای ریشه. وقت گذروندن کلا توی طبیعت، ارتباط مستقیم با خاک و زمین، کسایی که با خاک و زمین، خصوصا چرا میگن بچه‌ها در واقع با خاک ارتباط برقرار کنن؟ به خاطر اینکه خب بچه‌ها چاکرای ریشه‌شون ضعیف‌تره دیگه، هنوز به اون ثبات توی زندگی نرسیدن و به خاطر همین خیلی کمک میکنه که هم کمتر مریض بشن، هم انرژی پیدا کنن، تمام چاکراهاشون قوی‌تر باشه. چرا؟ چون انرژی پایه است دیگه چاکرای ریشه دیگه. تغذیه‌ای هم که غذاهایی که رنگ قرمز دارن، مثل گوجه فرنگی، سیبای که پوستشون قرمزه، چغندر، توت فرنگی، اینا کمک میکنن چون انرژی اون رنگ میشینه روی چاکرای ریشه. و مانتراش هم که مانترای لام هستش و بچه مانتراها رو هم بعد واقعا حفظ بکنید و خب موقعی که دارید پاکسازی انجام میدید همیشه مانتراها رو بگید، خیلی خوبه و کمکتون میکنه و مانتراها رو حتما حفظ داشته باشید. مانترای ریشه لام هستش، به این شکل میتونید بگید لام، یه ذره باید کش بدید تا اون ارتعاشاتش قشنگ شکل بگیره براتون. اینجوری بگید لام لام، اینجوری خیلی به درد نمیخوره. بعد با چجوری میگن، این مقدار باید کش بدید که اون ارتعاش در واقع تولید بشه توسط اون گفتار شما. خب ببینید در مورد پاکسازیش حالا بهتون بگم. ببینید پاکسازی چاکراها یه روش سخت داره، یه روش آسون داره. وقتی که 1-2 هفته اولت هست که میخوای چاکراهات رو پاکسازی بکنی، چاره ای نداری جز این که در واقع یه مقدار اون روش سخت‌تر رو بری. حالا روش سخت‌تره چیه؟ یه مدیتیشن، احتیاج به تمرکز داره، احتیاج به آرامش عمیق داره و در واقع باید قشنگ جداگونه براش وقت بذاری دیگه. شاید یه خورده برای بعضی سخت‌تر باشه، روی این حساب باشه، و این واقعا چیز عجیب غریب و پیچیده ای نیست. شما میشینید، چشم‌ها رو میبندی، توی جای خلوت آروم تمرکز میکنی، ستون فقراتت رو صاف سعی میکنی نگه داری، نه اینکه زور بزنی یا نه، خیلی راحت، ولی سعی میکنی که گوز نداشته باشی.
حالا این خودش یه فلسفه داره که جاش نیست اینجا بگم، ولی سعی کن قوز نداشته باشی. و چه کار میکنید؟ شروع میکنید 10 تا نفس عمیق خیلی آروم و با طمأنینه شروع میکنید به نفس عمیق کشیدن. توی اون ویدیو مدیتیشن و ریلکسیشن مخصوص ماورا هم توضیح دادم که چجور صحیحه که نفس عمیق بکشی. حتما اون ویدیو رو ببین که بسیار بسیار مهمه. و بعد از اینکه 10 تا نفس عمیق کشیدی وارد یک حالت آرامش مطلوبی میشی که این آرامش کمک میکنه که میخوایم اون انرژی های چاکرا رو وقتی که تو بدن جاری کنیم و به جریان بندازیم بهتر جریان پیدا بکنه و چاکراها که در اینجا منظور چاکرای ریش هستش بتونه بهتر پاکسازی بشه. خب در حالتی که نشستی تجسم میکنی که یک گوی یا یک ابر، هر چی که تو ذهنت راحت تری، تجسم میکنی که از روبروت در واقع یک نور قرمز رنگی از اون گوی یا از اون ابر قرمز رنگ وارد مرکز چاکرای ریشت میشه. خب و با حالت تجسم سعی میکنی که اون نور رو توی تمام نواحی چاکرای ریشت به حرکت در بیاره و تجسم میکنی که اول اون نور قرمز رنگ وارد مرکز شد، حالا رفت به سمت ناحیه پایینی باسنت، بعد رفت به سمت رانها و بعد زانوها و بعد همینجور پایینتر تا نوک پا. تمام نواحی رو این نور قرمز رنگ خوش رنگ و زیبا در بر گرفته و دوباره از پایین اگر خواستی میتونی بیای بالا، یعنی اگر تو اون ناحیه رفتی میتونی از پایین دوباره بیای بالا، یا میتونی دوباره از مرکز شروع کنی و اون یکی پا رو پیش بری، یعنی اول پای چپ تو میتونی پیش بری و بعدش پای راست تو میتونی پیش بری و هدف اینه که کل ناحیه مربوط به چاکرای ریشه که از مقعدت شروع میشه تا از پایین مقعد تا نوک پا، اون ناحیه در واقع اون نور ازش گذشته باشه. یه همچین حسی رو میخوام تجربه بکنی و به خودت هم بدی. چرا نور قرمز رنگ؟ چون انرژی چاکرای ریشه نه اینکه در واقع قرمز رنگ باشه، نه، ببینید وقتی که این فرکانس رو پیدا میکنه به این شکل در میاد. متوجهید؟ فرکانس این چاکرا به این شکله که نور رو قرمز میکنه، نه اینکه از قبل یه نور قرمز رنگی بخواد بیاد، نه، به این شکله. و تجسم میکنی که اون نور تمام نواحی چاکرای ریشت رو کاملا پوشش داده و انرژی منفی هم از چاکرای ریشت خارج شده. حالا اینم اگر داشته باشی خیلی بهتر. اما خب وقتی که این کار رو که انجام دادی، حالا برای یکی ممکنه 5 دقیقه طول بکشه، برای یکی ممکنه 10 دقیقه طول بکشه، ولی سعی کن که توی هفته‌های اول روزی 2 بار این مدیتیشن رو انجام بدی که کمک کنه که مرکز انرژی پایت بتونه رشد کنه و بتونه قوی تر بشه. و منظور از این که رشد کنه یعنی که جریان انرژی درش جاریتر و نرمتر و روانتر بشه. و این مدل اول پاکسازی هستش که برای چاکرا خدمتتون عرض کردم. توی چند هفته اول این سبک پاکسازیت باشه تا چاکرای ریشت بهش کمک بشه. در کنارش هم میتونی فرکانس چاکرای ریشه رو گوش بکنی. فرکانسش رو توی کانال تلگرام قرار میدم و فرکانسش رو میتونی گوش بکنی، خیلی خوبه که در کنار این که داری پاکسازی انجام میدی کمکت میکنم. اما مدل دومی که بعد از این چند هفته اول میتونی روی پاکسازی چاکراهات کار بکنی و کلا هم چاکرای ریشه و هم چاکرای های دیگر رو حالا خدمتت عرض میکنم، به شرطی که فرکانس مطمئن و خوبی رو در واقع استفاده بکنی. در واقع استفاده از همین فرکانسشونه.
توی مدل دوم پاکسازی تو فقط فرکانس چاکراهای مد نظرت رو بایستی گوش میکنی و فرکانس چاکرای ریشه رو گوش میکنی. حالا میتونید اصلا در حین کارت گوش بکنی، هیچ مشکلی نداره. هر جایی که هستی میتونه در کنارت پلی بشه. حالا من میگم فایلش هم توی کانال تلگرام میذارم و دیگه اینجوری مثلا میتونی راحت روزی 2-3 ساعت فرکانس گوش کنی. و مثل خود من الان حتی الانم بعضی روزا این کار رو انجام میدم. در این کارم فرکانس هم اون پشت داره پخش میشه، خیلی راحت پاکسازی خودش رو انجام میده. نه نمیدونم نیاز به تمرکز داره، نه نمیدونم به مدیتیشن فول تایم داره، نه قشنگ هم شما رو رشد میده و متوجه هم میشی که بعد از این مدت احساس کنی قشنگ جریان انرژی داره توی بدنت جریان پیدا میکنه بین چاکراهای مختلف، به این ترتیب پیش میره. و پس چی شد؟ مدل اول شد مدیتیشنش که بایستی انجامش بدی. مسائل دیگه هم دوستان در مورد مدیتیشن میگن واقعا مهم نیست، نمیدونم نور به اون سمت به چرخه، نمیدونم فلان، اصلا اینا مهم نیست و هیچ نیازی نداره. نور اتوماتیک خودش تو بدن شما، اصلا چاکرا در حال چرخش هستن، نیازی نیست شما بخوای چیزی رو بچرخونی تو ذهنت. و آره به همین راحتی مدیتیشنش انجام میدی چند هفته اول و بعد هم فرکانسش رو گوش میکنی در طول روز. حتما یکی دو ماه هر روز فرکانسش رو گوش بکن بعد از اون چند هفته و بعدش هم دیگه میتونی هفته 1-2 بار به عنوان پاکسازی گوش کنی. هرچند بعضیا چاکراهای ریشهشون همیشه انگار یه موردایی داره، یعنی باید همیشه روی این چاکراهای پاکسازی های انجام بدی به خاطر وضعیت ذهنیت، به خاطر استرس، اضطراب، نگرانی و امثالهم که متاسفانه اثر بدی روی این چاکرا میذارن و مرکز انرژی شما رو ضعیف میکنن و بسیار بسیار مهمی که دوستان عرض کردم. اصلا فکر نکن که فاصله این چاکرا مثلا تا چاکرای چشم سوم 5 تا چاکراست یا 4 تا چاکراست. ببخشید 4 تا چاکراست. 4 تا چاکرا بینشون فاصله است. نه، خودت بعداً متوجه میشی که وقتی داری حتی تو مراحل پیشرفته تر پاکسازی مدت که بگذره متوجه میشی که وقتی که به این چاکرا انرژی داری میدی، فرکانسش رو گوش میکنی، حتی میبینی که مثلا سرت نوایی چشم سوم مور میشه یا از این حالتایی که حالا بعضی درکی مدلی داره. کلا گفتم مرکز انرژی ماست و بسیار مهمه برای تمام انرژی های چاکراهای ما این چاکرای ریشه که عرض کردم خدمتت که به چه شکلی بایستی پاکسازیش رو انجام بدی. ببینید دوستان، حالا چه توی روش اول و چه توی روش دوم میتونید مودراش رو بگیرید. خوبه، کمک میکنه، یعنی اون قدرت میده به اون جریان انرژی. مودراش هم که در انگشت اشاره رو میچسبونید به شست، دو تا دست و کف دست به سمت بالا باشه، این میشه مودرای چاکرای ریشه. و حالا چه اختیاریه دیگه، ولی خب کمک میکنه که جریان انرژی قوی تر بشه، الزامی نیست. چه زمانی که فرکانسش رو گوش میکنی، چه زمانی که داری مدیتیشنش رو انجام میدی. خصوصا زمانی که مدیتیشنش رو انجام میدی، خب چون داری تمام تمرکزت روی بحث پاکسازی، خب دیگه راحت‌تر میتونی مودرا رو بگیری. ولی خب یه موقع تو داری فرکانس گوش میدی ولی مشغول کارت، شاید نتونی مودرا بگیری و به خاطر اون میگم که اجباری نیست، ولی مودرا بگیری خیلی بهتر و قوی‌تر پاکسازی و اون انرژی، جریان انرژی صورت میگیره. حالا توی مدل اولم حتما یادت نره که هر مثلا 7-8 ثانیه یه بار مانترای این چاکرا که لام هست رو بگی به این شکلی که من گفتم الان و بسیار بسیار قدرتمنده و اینم کمک میکنه که جریان انرژی قوی تر بشه. حالا پس چی شد کمکی ها؟ یکی شد مودرا، یکی هم شد مانترا و اینا کمک میکنه که قوی تر بتونه چاکراهاتو پاکسازی بکنی انشالله. امیدوارم که این ویدیو برات مفید واقع شده باشه. یاد نره که به من انرژی بدی با لایکاتون، کامنتاتون. وقتی از شما نمیبره ولی برای من مهمه. و سوالی هم داشته میتونید تو قسمت کامنت های همین صفحه بپرسی، تو قسمت کامنت های زیر ویدیو. و انشالله که در پناه خداوند باشی.